ملکا ذکر تو گویم که تو پاکی و خدایی. نروم جز به همان ره که تو راه نمایی. همه درگاه تو جویم، همه از فضل تو پویم. همه توحید تو گویم که به توحید سزایی. همه عزی و جلالی، همه علمی و یقینی، همه نوری و سروری، همه جودی و جزایی. همه غیبی تو بدانی، همه عیبی تو بپوشی، همه بیشی تو بکاهی، همه کمی تو فضایی. نتوان وصف تو گفتن که تو در فهم نگنجی، نتوان شبه تو گفتن که تو در فهم نیایی. تجربه نزدیک به مرگ، حالتی که فرد به یک بار از کالبد برون می شود و پس از مشاهده فرازی از بیکرانه های عالم غیب به مهبط تن باز می گردد، چون جرقی جست از خاکستری نیم سوز، چون آونگی که رفته و آمده از نیم شب تا نیم روز. برای شنیدن این تجارب فانوس برداشته بر خاکستر زمین گشتم تا بشنوم تنین آونگ ها را، بشنوم غریو جرقه ها را، در صدای آنان که بی اراده بی درگذشت از در گذشته و بازگشتند. من بعد از اون ماجرا در افکارم مثلا قبلا هدفم خدمت و کمک کردن مردم نبود. مثلا نبود که کسی مثلا فرض مثلا ماشینش خراب شه درخواست کمکی بکنه، حتی چه پولی باشه چه کلامی باشه، اصلا هدفم کمک نبود. یا مثلا کمکی پولی می‌خواست به ما، چه خدا می‌خواست بهش بده میداد، ما چه کار هست. یکی عقل رفتم که این عوض شد از افکارم که حالا دیگه خودم مدیون میدونم که آقا باید من دیگه کسی کمکی از من خواست، شاید خدا اون در مسیر من قرار داده که من کمکش کنم، بگره شاید در مسیر یکی دیگه قرار میگیره. مطمئناً شخصی که در یک جامعه قرار میگیره، اگر جامعه اون همه مثبت باشن خودش هم مثبت میشه، اگه همه منفی باشن اونم منفی میشه. تو اون شرایطی که آدم باید خودش رو پیدا کنه، اگر همه مثبت هستن مثلا اون مثبت باشه، اگر منفی هم بودن باز اون مسیر خودشو بره. چه اتفاقی افتاد؟ من علی برزگر مروستی، ساکن استان یزد، شهرستان مریز، متولد 67 36 سالم است. تحصیلات من دانشجوی مقطع کارشناسی ارشد حقوق درس می‌خونم. 4 تا فرزند دارم، 2 تا دختر، 2 تا پسر. پسر بزرگیم محمد صالح، حلمای برزگر، هدای برزگر که 2 تا 1 سال و نیم فرقشونه، محمد هادی برزگر. 26/4/90 بود، اون موقع 23 سالم بود. خانم عقدی بود، 4-5 سالی بود عقد نبود، روز نیمه شعبان بود. من تو خدمت سربازی بودم، پس از مرخصی اومدم وارد شهر شدم مریز.
خانواده سری زدم دیدنی کردم خانواده اینا، بعد سوار موتور شدم طبق روال همیشه. یه موتوری داشتم، موتور تریل 200 بود. مهریز تقریبا 30 کیلومتری شهره یزد. مهریز 30 کیلومتری شهر یزد است. بله. سوار موتور شدم، چون که موتور یه خورده تقویتی بود، سرعتش زیاد بود، لازم نبود که حتما گاز بدی اینا، سرعتش میرفت، حالا به صورت عادی هم رو 100 تا 120 میرفت. ما در حال گشتن تو شهر بودم، وقتی که از جلو بیمارستان مهریز رد شدم که برای سمت ما معروف به چهارراه داروخونه، خیابونی از خیابون شهید صدیقی است فکر می‌کنم، شهید مطهری شمالی است فکر می‌کنم. مطهری رفتم سمت چهارراه داروخونه، تو مسیر داماد اونا دیدم، اونم یه بوق زدم بهش و اون دستی بالا کرد و از هم سلام علیکم رد شدیم. یعنی با هم وای نزد تو مسیر حرکت می‌کرد، یه لحظه من دیدمش و سلام علیکم رد شدیم رفتیم. داماد در شهرهای مختلف معنی مختلف داره. ما داماد یعنی شوهر خواهر. شوهر خواهر. اتفاقا این روز اون روز مصادف شد با تولد بچه خواهرام، خواهرزاده من. یعنی یه خواهرزاده دارم، همون روز متولد شد. حالا اون صبح بود متولد شده بود، ما ظهر این حادثه پیش اومد بود 12. تو مسیر که داشتم میرفتم موتور به حال و هوای خودم میرفتم، ساعت حدوداً 12 ظهر فکر میکنم بود. حالا میرفتم، حالا قبلش پیش زمینه قبل از این حادثه که من میخوام بهتون بگم، یه با بزرگ خدا بیامرز داشتیم، عباس اعتمادالعلما. این بنده خدا که 2 سالی بود که فوت شده بود، فکر میکنم 1-2 سال کمتر بیشتر فوت شده بود، خدا رحمت که میشد بابای مادر بزرگ من، یعنی بودن جد ما بود. آقا اینا میاد تو خواب خانواده ما. حالا ما یزدیا از جمله ما خودمون بومیا، موقع یکی مرده بیاد تو خواب یه شخص آدم زنده بخواد یه زنده یا با خودش همراه کنه، ما میگه یه آسیبی میبینه، یه ضرری، یه آسیبی میبینه. اون مدت بازه زمانی 1 هفته گذشتهش هر روز میومد تو خواب یکی بچهای فامیل، یکی از بچهای فامیل گفت تو با من بری، من تنها هستم. اینا پاموشنا سری صدقه میدادن. حالا یه بلا رفت میشد یا در حد ضعیف اتفاق میافتاد، همینجوری ادامه داشت. این مرحوم دوره افتاده بود و هر هفته یکی و هر روز دنبال یکی از بچهای فامیل. مامان خودم که خواب دیده بود، دیدو که همون شخص اومده تو خواب دست منو گرفته، که مامانو بعدا بهم تعریف کرد گنجی چیزی نه، گفت که دست منو گرفته، گفته که بیا بریم، من تنها هستم. نزدیکای ظهر بود، خوابیده بودم، خواب دیدم که بابا بزرگم، بابای مادرم اومده بودن، دست پوست رو گرفتن که میکشنم ببرنش. بعدش که من اومدم میگفتم دست پوست رو میکشیدم، اما آخرش دستش کنده شد که همراه بابا بزرگم رفت. من از تو خواب پریدم بالا، اون رفته بود بیرون، من نمی‌دونستم رفته بیرون کجا تو اینا. بعدش من زنگ زدم گفتم هر جایی هست صدقه بده. من از سمت جنوب به سمت شمال خیابون می اومدم، حدودا سرعتم شاید 90 تا 100 تا سرعت داشتم، تنها بودم، کسی همراهم نبود. اینا یه دفعه متوجه یه خودرویی شدم که کنار خیابون وایساده بود. این ناگهان شروع کرد به دور زدن. آقا اومد دور زد، اومد تا وسط خیابون. من یه دفعه متوجه شدم، سرعت رو کم کردم که من خود دور بزنه، اما دیدم وسط خیابون، وسط خط سفید خیابون وایساده. من به فکرم رسید که به خاطر من وایساده، یه لحظه سرعت کم کردم که رد بشه، بعد من رد شدم، دیدم وایساد وسط خیابون. من دوباره سرعت موتور رو زیاد کردم که سریع از جلوش رد شم. اینم تو نظر من اینه که حالا تا بعدش کنم، تو نظر فکر من اتفاق افتاد که من از جلوی خودرو رد شدم، از نیمه خط وسط خیابون که بود رد شدم رفتم. اینا صدا برخورد و تصادف و شیشه اونا اومد، همینجوری داشتم موتور میرفتم. بعد از اینکه رد شدین؟ بعد از اینکه رد شدین صدای شیشه و برخورد و اینا شنیدم، اما من از ماشین رد شدم. تو نظر من از ماشین رد شدم. شما که ماشین رو رد کردید؟ از جلوی خودرو رد شدم، وسط خیابون تو لاین مخالف رد شدم. بعد از اینکه رد شدین هنوز رو حالت موتور سواری حالت موتور سواری، اما سرعت نداشتم دیگه،
نگاه پشت سر کردم، برگشتم نگاه کردم و دیدم که جمعیت دارن میرن سمت خودرو پراید و خودرو پراید هم وسط خیابون وایساده و جمعیت دارن میرن سمت خودرو. بعد از رد شدن اونجا سر صدا اومد و همون خودرو تصادف کرد. همون خودرو تصادف کرده. برگشتید نگاه کنی؟ من برگشتم نگاه کنم چه اتفاقی افتاد، نگاه پشت سر کردم. سرتون رو برگردونید. نگاه پشت سر تصادف شده. اینجا که خودرو تصادف کرده بود، من به فاصله 10 متر حدوداً بعد از این اتفاق من اینجا وایساده بودم. من مده اینجا وایسادم رو به این ور. برگشتم سمت خودرو یه لحظه نگاه کنم، خواستم مسیر ادامه بدم، دیدم موتورم نیست اصلا همراه. من موتور سوار بودم، موتورم کجا رفت؟ ببین شما دستاتون بازه. خب بله. این فرمون رو گرفتین. ماشینم رد کردین. درسته؟ رد کردین بعد صدا میاد. خب برمیگردید ببینید اون اصلا تصادف سرعتی نداشتم. خیلی خوب، حالا من کار به سرعت ندارم، ولی شما دستاتون بازه. به همون شکل. به همون شکل دستا بازه. همون شکل بازه. پاها هم به همون شکل بازه که رو زیر نشستی. رد کردم. من از خودرو رد کردم. صدا میاد. نگاه پشت سر کردم، اما دیگه اون لحظه من یه دفعه حالتون که اصلا وزن نداشتم که من نگاه کنم چه حالتی رو موتور نشستم. من فقط توجهم به این جلب شد که من موتور سوار بودم، صدا شیشه پشت سر اومد، صدا برخورد اومد، نگاه پشت سر کردم، دیگه تصادف اتفاق افتاده. دیگه من با همون خودرو من می‌خواستم ادامه مسیر بدم برم، دیدم اصلا موتورم نیست. من موتور سوار نیست، دستاتون چرا بازه؟ خب من موتور سوار بودم، نمیدونم چطور اینقدر سریع اتفاق افتاده بود که من نفهمیدم چی شده تو چه اتفاق افتاده اینا. من رفتم برم که نگاه کنم ببینم چی شده، چه اتفاق افتاده. گفتم ولش کن، به ما چیه. بعد اصلا موتور نیست همراهم. موتور کجا گذاشتم؟ نگاه جلو خودرو کردم، دیدم که موتور ما جلو خودرو نزدیکای جدول خیابون اونجا افتاده. بعد همونجوری که چرخیدین به اونجا نگاه می‌کردین هنوزم دستا باز بود دیگه. دستم باز بود. دستا بازی حالت موتور داشتم، یعنی هنوز می‌خواستم ادامه بدم برم. بعد دیدم اصلا هیچی نیست، اصلا موتوری نیست، موتور در کار نیست. موتور اینا دقیقاً اینجا افتاده بود. اینجا موتور اینجا جای سمن، اینجا کنار آفسردکو حدودا اینجا بود. نبش کوچه افتاده بود. نگاه دست و پا کردم، دست و پا دیدم سالم است، اتفاقی نیفتاده، لباسام سالم است، مشکلی نیست. گفتم برم موتور رو بردارم برم. میگه من 10 متر رد شدم. من که به اون ماشین نخوردم. حالا برمیگردیم اون ماشین تصادف کرده، دست و پاهم که سالمه. برمیگردیم میبینید که خب اون ماشین تصادف کرده، موتور منم اونجا پرت شده. حالا چی فکر کردی؟ اینجا فکر کردم که آقا فقط موتورم برخورد کرده، خدا اتفاقی برام نیفتاده. خب اینجا هم صبر کنید، باشه قبول. گفتم فقط موتورم پرت شده، خودم طوریم نشده. خب طوریم نشده، این 10 متر رو چطور اومدم؟ چی فکر همین مثلا میگه اتفاق این وقتی تو تصادف اتفاق میفته، اون تیکه همیشه اکثر وقتا اینجوریه، تصادف اون تیکه لحظه ثانیه اصلا شاید مثلا به ثانیه نه چه 100 ثانیه، چون نمیتونه تصور کنه چه اتفاقی افتاده. نه مثلا من خودم دفعات دیگه که تصادف کردم، اون لحظه تصادف اگر یادم میومد که چه اتفاقی افتاده، تصادف نمیکردم، گیج میشدم، متوجه نمیشم چه اتفاقی افتاده. جدای از حالا جنبه مزاح قضیه، آموزندگی که این تجربه داره، من میخوام در موردش یک گفتار نسبتاً طولانی داشته باشم. بسیاری از تجربه گران از این که از بدن جدا شدن آگاه نمیشن، چون ناگهانی رخ میده.
مورد دیگری بود که و موارد متعدد، من یکیشو عرض کنم. موتور سوار تصادف میکنه، ماشین بهش میزنه و ماشین فرار میکنه. دنبال خودرو میدوه که اعتراض کنه بهش بگیره این راننده رو. راننده میره، اینم به هر حال ناسزا میگه و بد و بیراه میگه و برمیگرده، دستش نمیرسه به اون، میگه اون رفتی که. برمیگرده که ببینه سمت موتورسیکلت خودش بره اون طرف، میبینه که مردم زیادی جمع شدن و دور و بر موتورسیکلت دارن نگاه میکنن به موتورسیکلت. اینم خب خیلی ناراحت میشه، میگه به جای اینکه بیان کمک من اون راننده رو بگیرن، رفتن تماشای موتور. میره جلو که بگه چرا اینجا جمع شدی، چرا کمک من نمیاد، میبینه که بله خود بدنش اونجا افتاده و تازه متوجه میشه. اما این آقا که میره و برمیگرده به طرف سانحه و متوجه میشه، ممکن بود به دلایلی اصلا ادامه بره و اصلا متوجه نشه کلا، و بعد هم به سمت سوهای دیگه کشیده بشه، جریانات دیگه براش پیش بیاد و هیچ وقت هم متوجه نشه که مرده و ادامه بده و بره و یک زندگانی رو در فضای جدیدی شروع کنه. شواهد متعدد هست، گواهان متعدد هست، برای همه هم اینطور نیست. برخی از این افراد هستند که از نظر زمانی ما ممکنه تا سالها در این ناآگاهی خودشون باقی بمانند. اینکه چرا اینها آگاه نمیشن و در همین فضای مادی پیرامونی تصورات پیرامونی مادی خودشون به حالا بگم حبس میشن، متوقف میشن، اینها نمیدونم چه عبارتی باید استفاده کرد، میمانند در این حالت، این قابل بررسی و بحث های کارشناسی عمیقه. اما در این مورد هم در کتاب های گذشتگان ما، دانشمندان، علما، عرفا، چون این مواردی گزارش شده که رایج نیست، شایع نیست، نادره اما هست. هم در جهان غرب این رو ما زیاد داریم، در موردش کتاب، گزارش، حتی فیلم سینمایی ساخته شده. فیلم ساخته امریکا سینمایی دیگران، آدرز، ساخته شده که نشون میده یک خانواده هستن که همه با هم از بدن جدا شدن و هنوز آگاه به این شرایط نیستن. بله بفرمایید. من اونجا رفتم سمت موتورسیکلت رو بردارم، دیدم که حالا جمعیت دارم پشت ماشین، جهت مخالفی که من وایسادم من سمت ماشین. نگاه کی حالا چه اتفاقی افتاده، من برخورد اتفاق افتاده، مطمئنا دیگه چه اتفاقی افتاده. نگاه کردم دیدم که یک شخصی که مثلا اگر اینجا خودرو باشه، سر او شخص به سمت بین چرخ جلو و عقب ماشین، زیر در عقب خودرو، سرش به سمت و پاش به سمت مخالف، سمت راننده. نه، درب عقب. درب عقب سمت راننده. سمت راننده، درسته. سر او شخص به سمت و پاش به سمت عمود به این ماشین است. یه نفر سرش رفته زیر ماشین. نه، سرش تقریبا تا رکاب ماشین بود. رکاب حدودا مثلا حساب کنید یه خورده در رکاب داخل تر بود. شما وقتی اومدید سمت خودرو رو دور زدید؟ دور زدم. بله. از جلوی خودرو دور زدم، اومدم از جایی که جمعیت بودن، از جلوی خودرو دور زدم، اومدم اینا چه اتفاق افتاده. از داخل جمعیت هنوز جمعیت به اون اندازه نبود که من خواستم بینشون رد بشم. تکه پارش جمعیت وایساده بود، یعنی مثلا شاید 10 نفر حدود نبودن، بی‌خبر نبودن که راه رو بسته باشن، مثل عادی همون شکلی که آدم عادی میره. و داخل جمعیت دیدم سرش اینجوری به سمت درب عقب خودرو، سمت راننده است و پاش به سمت مخالف. و اصلا جلوتر اینا کی بوده؟ تو ذهنم یه دفعه اومد که کسی همراه من نبوده. این شخص کی است؟ شاید یه موتور دیگه است خورده همزمان ماشینا. اینجا جسم همینجا افتاده و به این شکل رو به اینور، یعنی رو به زمین، به سر به سمت بالا بود، سر به سمت اینور بود، پا به سمت اینور بود. موتورسیکلت اونجا افتاده و خودرو هم خب به این شکل به کمی مایل. یه دفعه ذهنم منتقل شد به اونجایی که میگن یه شخصی که بمیره تا جنازه‌ش رو نبینه متوجهش نمیشه، اصلا بدنم فرو ریخت. از ترس و وحشت همه بدنم گرفت. حالا اون لحظه از اون زمانی که من
که حالت موتور داشتم تا این و اصلا هیچ وزن و درد و هیچ احساس نمی‌کردم. حتی به ذهنم اصلا فکر نمی‌رسید که آقا من جزئیات رو نگاه کنم، پام رو زمین هست نیست، کی کجا هست، اصلا توجه نکردم. حالا من همینجوری شاید میصد تا اتفاق کنار آدم بیفته، آدم دقت به جزئیات نکنه. حالا من تا اینجاش جزئیات توجه نکردم. هیچ دردی هم احساس نکردم. هیچ دردی احساس نمی‌کردم. حتی ضربه‌ای. هیچ ضربه احساس نمی‌کردم. هیچ ضربه و دردی اصلا احساس نمی‌کردم. تو جمعیت رفتم اینجا جنازه رو که دیدم، یه دفعه جنازه منه تازه بدم فرو ریخت. ترسیدم. خانواده‌های محترمی که عزیز اونها در سانحه تصادف کوچ کرده، من بارها برخورد کردم که اون صحنه‌ای که اتفاق افتاده رو دیدن و تا سالها هر بار که به یاد میارن که مثلا بدن این گونه بود زیر چرخ خودرو، یا اون صحنه ها رو به خاطر میارن، دچار تعلمات روحی شدید و فشارهای سنگین ذهنی میشن. ببینید این موارد گزارش های صادقانه افراد مختلف هست که به ما میگه افراد در تصادف، خصوصا تصادف ها و سانحه هایی که با سرعت بالا رخ میده و در آن واحد فرد ضربه رو دریافت میکنه جسم او، پیکر او، دردی احساس نمیشه، اصلا متوجه نمیشه، چنان متوجه نمیشه که از اونجا فاصله هم گرفته، اصلا خبر نداشته، میگه یه صدایی دیدم داره یه جایی میاد و من در جای دیگری بودم. بنابراین خود رو گرفتار این نکنیم که اون صحنه دردناک یا تعلم آوری که دیدیم که جسد چطوری زیر چرخ بود و اینها رو تجسم نکنید و هر بار به خودتون آزار ذهنی بیهوده وارد نکنید. من یه لحظه دیدم که چه چیز خودم اینجا وسط خیابون افتیدم، موتورم باسیدم بالا سر خودم، میگم این چه جوری شده که من اینجور مثلا من خودم وایسادم جنازم اینجا افتیده، خودم افتیدم رو زمین، موتور اینجوریه، میگم خیلی خودم وحشت کرده بود. دیدم که خون از سر صورت داره میاد، دستاش به این شکل رو زمین، خون از سر صورت داره میاد، سرش به سمت چپ بود، از همه جای سر صورت خون میجوشید بیرون، ضربه خیلی شدید به صورتم خورده بود. خونا پهن شد، داشت میاد زمین پهن میشد، هم کم کم تازه شروع کرده بود. دیگه تمرکزم شد رو جنازه و جسمم اینا، اما گوشام میشنید، چشام دیدم وازتر بود، یعنی شاید مثلا تا عمق اورتر فاصله میدیدم، مثلا شخص داره میاد میره اینا. کلماتی که به کار میوردن شاید مثلا میگن که خانم‌ها 10 نفر میشن دور هم دیگه با هم تعریف میکنن، همه با هم میفهمن چی میگن، ما آقایون یکی نفر دوم صحبت کنه نمیفهمیم چی میگه. حالا اونجا من حس بهم دست داد که هر که صحبت میکرد شاید چند نفر با هم صحبت میکردن، همه صداشون رو من میشنیدم. حالا مردم اونجا همه دارن کارشناسی، این مقصره اون مقصره، صدا بلند و رسا، صدا قشنگ کامل میفهمن. حتی یکی اون فاصله از صحبت میکرد من متوجه صداش میشدم که چی میگفت و اینا. صدا رو جدا جدا میشنیدم، همه صدا شنیدم، همه هر کی هر چی میگفت نبود که نامفهوم باشه تو اینا، نه کامل مفهوم بود، میفهمیدم. یعنی تداخل نداشت، تداخل اصلا نداشت، یعنی همه تشخیص میدم به تفکیک، همه صدا رو کامل واضح میشنیدم، تفکیک کامل میشنیدم. ما اینجا وقتی یک گروه صحبت کنن با هم، صداها مثل یک سری نخ رنگ کلاف شده به گوش ما میرسه. نه اونجا تفکیک من میشنیدم، ولی اونجا نخ‌ها جدا جدا بود، جدا، تفکیک کاملا متمایز. بله کامل متمایز، همه حرفا تشخیص داده میشد، میشنیدم، گوشم وازتر شده و انگار قوی‌تر شده بود، یعنی صدای ضعیف‌تر و فاصله هم میشنیدم. من در معمولی شاید گوشم خیلی سنگین باشه متوجه نشم، اما اونجوری با فاصله هم میشنیدم که چی میگه، اون مثلا با فاصله دورتر از ما کسی چیزی میگه در خصوص تصادف متوجه میشدم. پس یکی جدا شدن، یکی هم تقویت تمایز و تقویت صدا. تاریکی مطلق شد، شروع کردم شنیدن، گوشم به قدر قوی شده بود، به قدر دقیق میشنید که میتونستم 1000 تا صدا رو با هم دیگه تفکیک کنم، بفهمم کی چی میگه چی نمیگه، کجا داره صحبت میکنه، چی داره میگه، یعنی کلیت ذهنم شده بود گوشام. صدای همه رو میشنیدم که هر کی چی میگه، از جلال و دوستم ایوب گرفته تا تک تک
اون نفراتی که بالا سرم حاضر بودن. اینجا مترجم قرار گرفت که یه شخصی گفت که ما تو جمعیت بودن دیگه، میگفتن زنگ سرده بزنید اورژانس داره میمیره، این داره خون از سر صورتش میاد، زنگ بزنید فلان ببرنش بیمارستان. این نظراتی که این افراد میدادن و درباره بدن شما یا شرایط شما ابراز نظر میکردن، در جمع در کل مثبت بود یا منفی بود؟ مثلا اونایی که ناامید کننده بود، چرا سرعت اومده، برای چی موتور سوار میشه، آقا شما چرا آقا دور زدی، چرا حواسش نبوده تو چیزنا. اما دوباره اونا که داره میمیره، این الان میمیره، الان فلان شد، اینا هی ترس و وحشت منو میمیره. چه حالی به شما میداد؟ خیلی ترس و وحشت شدیدی منو میگرفت، هی ناامیدتر، انگار هی داشتم فاصله میگرفتم از جسم و جنازه، تعلقاتم داشت کم میشد، انگاری که مثلا تموم دیگه، دنیا تموم شد دیگه من مردم. اینا خیلی مهمه، خیلی مهم بود. حالا من خواهش که از بعضی مردم دارن سر صحنه تصادف میرن، حس ناامیدی القا نکنم به اون شخص، حتی اگر مرده باشه، شما اگر تیک تیکه که باشه، من خدا نکنه اینجور اتفاقی بیفته، حس ناامیدی حداقل روح شخص در آرامش باشه، اینجوری ترس و وحشت تن یارو ننازن. و من اونجا خیلی حرفایی که زمان ترس و وحشت تنم گرفت، در وجودم گرفت دیگه، ناامیدتر شدم. شما جمله عجیبی فرمودید که هرچی اونا ناامیدتر می‌کردن شما رو، تعلقات شما کمتر و کمتر میشد. بله، ترسم بیشتر میشد. گفتم تمومه دیگه من گفتم دیگه تمومه. تعلقات شما به چی؟ به جسم؟ به جسم خودم، یعنی زنده موندم که قرار زنده بمونم، زنده موندم، یا آینده‌ام میخواد چی بشه دیگه، اصلا داشتم میبرید از همه چی دیگه. این که میبریدید ناشی از گفتار بقیه، هی داشتن تلقین میکردن، انگار داشتن با خود من صحبت میکنن چیزا. بیشتر کلمه تلقین خوب به کار بردید. بله. داری تلقین میکنی که تو مردنی هستی و مردی. بله، اینجا خیلی تاثیر داشت. حس ناامیدی به آدم القا میشد. شما تعلقتون به جسمتون کم میشد، یعنی اگه اینا دست جمعی ادامه میدادن که این حتما مرده، همه با هم میگفتن، رها میکردید؟ دیگه رها میکردم دیگه، اون راه تمومه دیگه، جنازه قبرستون تموم شد رفت دیگه، منتظر اونا بودم. چون اینا میگفتن حتی اونا جنازه میبینن دیگه، میفهمن دیگه، و شاید مثلا من نمیفهمم اینا دیگه. هی بیشتر ترس لحظه من بیشتر میشد. سالهاست بنده تلاش میکنم به شما بیناضمیران و همینطور به جامعه محترم پزشکی این مطلب رو منتقل کنم که نه تنها رفتار ما، بلکه گفتار و بالاتر از اون اندیشه‌ای که ما داریم، افکار ما مستقیما توسط فردی که از بدن خارج شده درک میشه. چون که فردی که از بدن خارج شده بدن خودش رو میخواد، شرایطش رو بدونه، مثلا نبض خودش رو بدونه، تنفس خودش رو بدونه و خودش بیرون از بدن هست، این رو از چه طریقی باید متوجه بشه؟ از طریق دیگران. توجه میکنه ببینه خب اونی که نبضمو گرفت چی میگه، نبض تن من رو، اونی که تنفسم رو گرفت، اونی که مهارتی داره، اونی که از راه میاد با آمبولانس منو میذاره روی برانکارد 2 نفری بلند میکنن، اینا چی میگن؟ اینا حتما میدونن، اینا حتما تجربه دارن. میرسه به اورژانس، تا اورژانس دنبال میکنه ببینم مامورای اورژانس که کارکنان اورژانس که تجربه دارن چی میگن، پزشک تو اتاق عمل چی میگه، بعد تو سی سی و آی سی و چی میگن. گوش میکنه و قضاوت دیگرانی که درباره وضعیت او حرف میزنن، این قضاوت برای او حکم سند رو پیدا میکنه. یعنی اگر دیگران بگن ما مثل این دیدیم بر نمیگرده دیگه، کسی که تو این شرایط باشه، من 100 تا دیدم یکیشون بر نگشته، کاملا میپذیره و متوجه میشه که دیگه تعلقاتش به بدن، همینطور که گفتن تعلقات من دیگه باید تموم بشه، من باید برم. و گفتن که فاصله میگرفتم از بدن، چون این چیزی فرمودین؟ بله، هرچی اینجوری گفتن هی فاصله بیشتر میشد، فاصله شما با بدن بیشتر میشد دیگه میفهمیدم که مال من نیست دیگه، اصلا غریبه است دیگه. چی مال من نیست؟ یعنی جنازه و جسم من نیست دیگه فاصله میگرفتن. ناامیدیه، بعد فاصله میگی، نبینی مثلا بعضی چیزا رو، بعد اتفاق نبینی.
تو این زمینه که من ترس و وحشتم بیشتر میشد جدا از اینا، یه شخصی اومد تو جمعیت جدا شد که من اینو از قبل میشناختمش چون که پیش هم کار میکردیم اینا. کی بود؟ حالا اسمش رضا زارزاده میگفتن، شاید مثل محمد رضا باشه، شاید معروف بود. ما اونجا اکثر به لقب میشناسن، به اسم نمیشناسن. شاید شما اگر اسمی که بگین شاید باید حتما یا پدریشو بگین یا اینکه یه نشون کارمند فلانجا هست این تو چیزی. اونا معروف بود به رضای جعفر. جعفر پدرش میشه. جعفر پدرش بود. رضا فرزند جعفر. معروف بود رضای جعفر. تو جمعیت اون فقط منو شناخت. از جسم من و تصویر چهره من اون منو شناخت. اومد به سمت جنازه و یه لحظه نگاه کرد و گفت من اینو میشناسمش. پسر فلانی، برادر خانم فلانی. تا اونجایی که من یادم میاد تقریبا نیمه شب اون بود. من خونه مامانمون با خونه پدر خانمم 200 متر فاصله داره. واسیده بودم داره خونه بابامون، بعد دیدم که یه تو خیابون شلوغ پلوغ شده، اصلا مشخصه تو 300-200 متری پیدا. وقتی اومدم اونجا دیدم که موتور تریل زرد و سفید افتیده و چند تایی هم واسیدم. فکر میکنم همینجوری یه با صورت یعنی رو زمین فکر میکنم خوابیده بود، اینجوری که یادم که وقتی برش گردوندن گفتم یه علی ورزه گره. زنگ زد به دامادم. حالا اینقدر صدا بلند و رسا بود که موقعی که زنگ زد دامادم جواب داد، گفت که چی شده؟ گفت که اسم دامادم نه ناصر است، ناصر زارزاده. به زبون خودمون گفت که ناصر پاشو بیا برادر خانم تصادف کرده تو اینا. آقای نگو که شوخی نکن، مسخره در نیار. که روالی که مثلا بین هم دیگه پا میشنن جواب بودن، اینا زیاد شوخی هم دیگه کردن و با هم دیگه سر کار میذاشتن شوخی میکردن اینا. آقای نگو پاشو بیا، گفت بابا شوخی نکن، دادن تعریف نکن. گفت نه بیا جدی میگم اینا. آقای نه قطع کرد. دوباره فکر میکنم او زنگ زد اون دفعه، گفت که حالا چیزی تو نظر دقیقش نمیدونم مکالمه چی بود، حدودا چیزی بود. شما اینا رو متوجه میشید؟ اینم قشنگ متوجه شدم که زنگ زد. من تیکه اولا قشنگ متوجه شدم، هرچی گفتم میشنیدم. این دوباره که زنگ زد من متوجه نشدم چی گفتن، حالا حواسم نشد که حالا چی گفتن اینا، که ذهنم درگیر خودم بود که آبی جنازه بودم. که حالا اطلاع داد که برای خانم تصادف کرده، حالا اونجوری که میگه اون خبر داد و زنگ زد گفت که بیا و دیگه اومدن. حالا من اون چیزی که اونجا دیدم خودم دیدم دیگه، فقط مکالمه اولیه شنیدم، چیزی دیگه که دیدم فقط با موتور اومد. یه زنگ دوماتشون زدم ناصر و ناصر گفت که شوخی میکنی، چون با هم شوخی داریم. گفت مسخره ما نکن. گفتم به خدا تصادف کرده. و قبل از اینکه ایشون تصادف کنه من دیدمش که از بغلم رد شد. حالا بچه‌ها محله با ما خیلی شوخی میکنن، همه ما رو میشناختن، مغازه‌دار اونو. وقتی که رسیدیم نزدیک بیمار دیدیم گوشیمون زنگ خورد. گوشی برداشتیم دیدیم شخصی به نام رضا جعفره دوستمون بود و گفت که ناصر برادر زالت اینجا تصادف گرفتیم. بابا سر به سر نزار همین علاقه از ما رد شد، ما دیدیمش که رد شد. گفت به خدا گفتیم بابا علاقه بغل ما رد شد رفت. گفت که نه تصادف کرده و برگرد. این داماد اومد به نظر با موتور اومد. داماد اومد اونجا چیکار موتور با هم بودیم دیگه، کنار هم که رد شد با موتور رد شد. اومد گفت که چی شده؟ گفت نه برادر خانومت. موتور سر تکیدم، منم با موتور بودم، روز سر تکیدم برگشتم و اومدم دیدم ولی یه 200 متر قبل از من که مامان دست بلند که رد شد اونجا تصادف کرد. ماشینی خلافی چیده بود و ایش اومده و زده بود پیش. رضا جعفر اینجا واسه جمعیت اینجا بود که زنگ زد، همینجا واسه زنگ زد که اطلاع داد که آقا اینجا اتفاقی افتاده تو که بیا. که داماد که رسید یه موتور اونجا پارک کرد اومد سمت جنازه. اونم که داماد که اومد همونجا که وایساده بود روش به سمت اینور بود. مثلا جنازه که نگاه کرد اینجوری زد به سر خودش. تو هم دقیقاً همین حرکت انجام داد. زد گفت بدبخت شدیم. اومد بالا سر رو گفت که آقا زنگ زدین سده، او جان زنگ زدین، کی زده؟ یارو میگه ندیده اینجوری زده. داماد ما اعصابش خورده، یه دفعه قاطی میکنه. با یارو دید گفت چرا زدی؟ میگه ندیدی. تا اینجاش من متوجه شدم چیکار میکنه شده نه. دیگه رفت کنار رو داماد زنگ زد، گوشی برات زنگ زد به یکی از اقوام. حالا نمیدونم پشت خط کی بود. متوجهش نشدم. گفت که سری پاشو بیا فلانجا، این صحنه رو به هم نزنن، من برام کار بیمارستان انجام بدم. چیزی که من متوجه شدم. گفتم زنگ بزنید سر رو ده بیاد کروکی بکشه، بعدم زنگ شوهر خالش زدیم. گفتم زن آقا گفتم شما سری وقت اینجا علی برزن ما تصادف کرده، حالا ما اعصاب خورد شده بود تو هم در بودیم. گفتم که شما بیاد اینجا حالا صحنه رو هم نزنن، موتورش همینجا افتیده، ماشین همینجا، هی مردم میگن که موتور ماشین رو جمع کنید باکش نی. گفتم نه وای من خدا سری سر بدیدم.
مشکل داره. دیگه داماد که اونجا دیگه من رفتم فکر جنازه خودم و آینده و گذشته خودم شدم. گفتم حالا چی میشه، چه اتفاقی میفته فلان اینا، چیکار کنم، من بهشتی ام جهنمی ام، من اینقدر گذشته سختی داشتم، حالا 4-5 سال خانه عقدی بودیم، هم نتونستیم یه خونه، یه ماشینی، یه زمینی، یه شغل درست حسابی آماده کنیم. هم بعضی‌ها فکر می‌کنن ما بیخیال، نه جشن ازدواج رو نگرفته بودین هنوز؟ جشن ازدواج نگرفته بودیم. همین فکرها بودن، گفتم نگاه کن خدایا من به شغل و جامعه‌ای نرسیدم، خونه زندگی نرسیدم، فرزندی نرسیدم، اینا شد انتهای کار ما، وسط کار تموم شد. حالا من همین آزمایش من همین بود، رو دنیا من همین بود، همین ذهنم درگیر بود. یه دفعه دیدم که یه گوشم شنید مثلا یه صدایی میاد، صدای آشنایی که شنیدم نگاه متوجه شد به سمت مقابل، یعنی پشت به جنازه، به سمت یه دیوار و مغازه و اینا اونجا بود تقریبا. دیدم که آقا به سمت دیوار مثلا مدرک که اونجا محیطی بود، دیدم 2 تا تونل مثل دود مانند، یه مثلا یه چیزی مثل تلویزیون بزرگ در نشون میده، تصویر نشون میده. نمیشد بگی که تصویر تلویزیون جسم بود، نمیشد بگی جسم نبود. حالا نور تصویر کم رنگی بود حدوداً، داشت مقابل من نشون میداد. این 2 تا تصویر 2 تا کنار نشون میده، مثل حالا. چرا 2 تا دستتون رو نشون میدید؟ چون 2 تا بود. 2 تا بود. 2 تا بود. 2 تا بود، 2 تاش مقابل من بود. گردی بود که مثلا یه خورده شفاف نبود، مثل یه دود باشه، مثل یه ابری باشه، تصویر رو اونا شکل گرفته بود که هرچی به مرکز نزدیک‌تر میشد تصویرش واضح‌تر بود. خط کردم یه لحظه، دیدم که داره منو نشون میده، یکی داره گذشته خوب منو نشون میده، یکی داره گذشته بد منو نشون میده. تصویری که اتفاق افتاد برای من این محدوده اینجا اتفاق افتاد. اگه 2 تصویر نشون میداد منطقه اینجا، من به این شکل نشستم به جنازه، رو به جنازه، به این شکل رو به جنازه بودم. سمت راستی داشت کارهای بد منو نشون میداد، تونه سمت راستی کارهای بد منو نشون، سمت چپیه که مقابل من بود داشت کارهای خوب منو نشون میداد، سمت چپی خوب، اینوری سمت کارهای بد منو نشون میداد، یعنی گذشته بد منو نشون میداد. سمت چپ خودتون یعنی روبروی من سمت راستیش، سمت راستیش بد بود، سمت چپی خوب بود، یعنی برعکس. یعنی اگر کسی میرفت بین اون 2 تا قرار میگرفت و رو به شما قرار میگرفت، خب میشد سمتش میشد خوب. آفرین، درسته. سمت راستی میشه خوب، سمت چپی میشه بد. درسته. در مثلا موقعی که نماز میخوندیم نخوندیم، غیبت یارو کردیم، یارو اذیت کردیم، همه چی بود. مثلا از جمله بدای من این بود که تو ذهنم موند، مثل سوزن فرو رفت تو مغزم، حق الناس بود. حق الناس خیلی اونجا حساس بود. مثلا یه شخصی بود، من رفتم جلو مغازش یه لامپ کوچولو برای موتورام بگیرم. اون موقع این لامپ 100 تا گتوانی قیمت داشت، سال 87 تا 8 بودن. من یه 1000 به بنده خدا دادم، گفت که من خورده ندارم، برام خورده بیار. دیگه انداخت دینش گردن من که براش بیارم. دیگه حالا من نه که نخواسته باشم بهش بدم، یادم رفته بود که به این بنده خدا دینمو ادا کنم. نه دیگه اونجا بهم گفتن که نگاه حساب کتاب این آقا رو ندادی. حالا آدرس مغازش میدونم جاش کجا بود اون موقع، اما الان نیست، چندین سال جمع شده، بالای 10 ساله که اون مغازه جمع شد. اونجا شما به یاد آوردین؟ یاد آوردم که مطمئن کار منه دیگه، چیزی که از یاد رفته بود. که یاد رفته، نه که نخواسته باشم بدم، من میخواستم بدم اما یادم رفته، کامل یادم رفته بود. یعنی موقعی که شما سر حال بودید مغز شما اینو فراموش کرده بود؟ کنه فراموش کرده بود، یه باگ شده بود. الان که رفتید زیر ماشین کلا از کار افتاده، حالا یاد اون گذشته خودم افتاد، حالا به وضوح دارید میبینید. حالا اینجا یادم افتاد. ببینید اینو برای من میخوام تصور کنم و متاسفانه چون مادی هست، بدن من مادیه، من در عالم و قالب ماده هستم، نیاز به تصویر دارم. بله. اگر تصویر نداره بفرمایید اون تونل تصویر داشت یا نه؟ یعنی تصویر داشت، نشون میدادن. اصلا نشون داشت. من داشتم با یارو معامله میکردم، از مشخص بودن دیگه. تصویرایی که من دیدم از خوب و بد من خیلی هست. یعنی من اگر خواسته باشم دونه اونا رو بگم شاید به وقت برنامه و این روز و زمانا رد بشه. اصلا تو خیابون میرفتیم با موتور تک چرخ میزدیم،
آقا صدای موتور بلند بود، اصلا اگزوزشو در میوردن، قاقار میکرد مردم، آلودگی صوتی ایجاد میشد، لذت میبردیم. اشتباه بود، کاملا اشتباه بود. حالا که دارم میرسم به اون میبینیم من مریض داره تو خونه، بچه کوچیک داره، بیماری اعصاب داره، حالا میبینید تو خانواده هست دیگه. موقع در کنار نداشتیم، چه اسمشیم دیگه، دوران جوونی بود دیگه. ما رفیقایی که بودیم هر رو پاتوق بودیم سر کوچه میشستیم، یکی مسخره میکردیم، ولی از داستان داشتیم. یکی بچه‌ها گفت که بیام یه میوه‌ای هست مغازه یارو وردا بیارم. ما رفتیم مغازه بنده خدا، یه میوه گذاشتم داخل جیبم و ایشون آوردم، اما اینجا حساب کتابش معلوم بود. گفتم عجب، از هیچی نگذشتن اینا. مثلا فرض مثلا نمازی خوندی، دعایی، حرمی، زیارتی، همه اینا بود، اما گناه من بود بیشتر بود. گناه من غیبتام بیشتر بود. مثلا موضوعات حق و ناسی مد نظر بود. موضوع حق و ناسی که پول گرفتی ندادی، کلا سر یارو گذاشتی، یارو غیبتش کردی، همه این موضوعات دونه بدونه اومده بود. وقتی میدیدم کارهای خوب خودم میدیدم، یه حسی بهم دست میداد که دارم تشویق میشم، یه حسی بهم دست داد که دارم تقدیر میکنه ازم فلان اینا. اونا چی بود؟ اونا مثلا یه شخصی وایساده و کنار خیابون، سردم بود فکر میکنم، جاده صبح عوضه گفت آقا اینجا وایسی کجا به جای میبرسونم؟ گفت میخوام شیراز. گفتم اگر رود میشه سوار موتور بشی ناراحت نمیشی، من دارم شیراز. گفتم مسخره میکنی؟ گفتم نه تو سوارش من میارم شیراز. آقا بنده خدا سوار شد و هیچ ازش نگرفتم. تقدیر از من شده اونجا که آقا کار یارو انجام دادی، کمک کردی به یه انسانی که حالا یا کافر بوده یا مسلمان بوده، من نمیشناختم، چه کمکی انجام دادی؟ یه نفر در راه مونده رو رسوندید؟ در راه مونده که یارو عجله نداشته، حالا شاید پشت سر دعا خیلی کرده، یا مثلا حالا کار خوبم کم بود، نماز میخونیم، روزه میگرفتیم، کم بود. من اونجا قضاوت با خودم بود، متوجه شدم بله من دیگه وزنه گناه من سنگین تره. اینجا ترس و وحشت گرفتم، باعث جنازه گریه افتادم، ترس و وحشت گرفتم که حالا روز نیمه شعبان من اینجا گیر افتادم. گفتم خدای منو ببخش، خیلی منو اذیت کردم. از جمله اشخاصی که من از نظر کلامی آزارش داده بودم همسرم بود و خانواده همسرم اینا بود. من خانوادم گفتم که حقیقتا دوست ندارم، مثلا نمیخوام تو مثلا اینجوری هستی فلان اینا. اینجا چی؟ خانم ذهنش درگیر شده بود، ناراحت بود. من به عنوان خودم شوخی برداشت کردم، اما خانوما واقعیت برمی‌دارن موضوع رو. خیلی از دستشون ناراحت بودم، همینجوری هم که داشتم لباساشو میشستم داشتم گریه میکردم. حالا جوون بودیم دیگه، حالا شاید گفته ما یه شوخی میکردیم، اما بعد وقت جدی برمی‌داشت دیگه. حالا میشه مزاحمت کردن، حتما نباید یه کسی رو بزنن. اگر کسی رو زدی شاید چند روز دیگه جا زخمش خوب بشه، اما زخم زبانی به یکی زدی شاید جاش خوب نشه. یعنی از 15 سالگی تا اونجا رو همه رو اومدن؟ همه تو فاصله چند ثانیه اومد. یه ذره‌ای بود که دیده نشه، یه ذره خیر یه ذره شر بمونه؟ اصلا نه، همه رو دیدیم دقیق و ریز. درم از کوچیک‌ترین چیزی نگذشته بودن. نشستم بالا سر جنازه خودم، به گذشته خودم فکر کردم، گفتم خدای منو ببخش، من این تو اتفاق افتاد، این کار شده، این کار کردم، گناه من سنگینه. آقا دست به دامن روز نیمه شعبان بود، دست به دامن امام زمان شدم. گفتن که دست به دامن امام زمان شدن، امروز نیمه شعبان هست و یا امام زمان خودتون واسطه بشین من برگردم به این دنیا، خدا منو ببخشه. من قول میدم که همه کارهایی که اشتباهی که کردم همه رو جبران کنم، همه قرضامو تسویه کنم و روش زندگیمو عوض کنم. هیچ که جواب نمیداد. تو جمعیت هرچی میگفتن که آقا اینا ببرین بیمارستان فلان اینا، منو جواب نمیدادن. انگار وسط جمعیت تنها موندی. هرچی داد میزدم، صدا میزدم، آقا هیچ که منو نمیداد. حالا تو اون جمعیت تنهایی خیلی سخته. من دیگه گفتم گریه‌زاری و اینا، سرم رفتم پایین و ناراحت بودم دیگه، ناامید بودم دیگه. حتی لحظه و ذره امید نداشتم یکی دستمو بگیره بگه ای تو چیزی اینا. گفتم دست به دامن خدا بشم، شاید اونجا خدا کمک کنه که روز نیمه شعبان است. گفتم خدای منو ببخش، من اشتباه کردم، گناه کردم فلان اینا. خدای فرجش من برگردم، قول میدم آدم خوبی باشم یا مسیر درست برم. خدا کمک اینو بکن، کمک مردم بکن، دست اینو بگیرم. التماس کردم اونجا اون روز، اما اونجا فهمیدم که خدا ما رو تنها نذاشته. خدا میگه که
تو هر جایی که هستی تنها کسی که شاید به داد برسه خدای خود به داد میرسه. هر کسی یه دینی یه معبودی داره دیگه، دست به دانه میشه. اما معبود ما که مسلمان و شیعه هستیم میدونیم خدایی هست دیگه. تنها واسطه، من هیچ واسطه بین خودم ندیدم، خدا هیچ واسطه نبود که دست به دانه بشه، چون کسی هم رو نمیفهمید. اگرم میفهمید نمیتونستم برام کاری بکنم. خدای منو ببخش، گناهم ببخش، منو برای دنیا فرصتی بده. خیلی باران سنگه. کلماتی که آخریا که یادم هست، خدا من یه جوونی هستم، من دنیا به آخر رسیده، اگر راضی میشی که من برام تو جهنم، آتش جهنم بسوزم، عذاب ببینم، خدای من آماده هستم. من چاره ای ندارم، من مطیع سرنوشت خودم هستم. اما باز خدا اگر میتونی منو برگردونی، اصلاح کن، به جامعه دنیای برسم، خدا کمک کن. اونجا یه قولی گذاشتم، گفتم خدا بین من و خودت واسطه نیست، منو برگردون به دنیا برای اصلاح کنم، نه برای اینکه زندگی کنم. ناامید نشستم بالا سر جنازه خدا، به خودم، به گذشته خودم غبطه خدا گریه کردم. یه تو همین ناراحت بودم، ناامید بودم، نشستم بالا سر جنازه. یه شخصی تو جمعیت اومد بیرون که من چهرهشو ندیدم. یه شخصی موهاش بلند بود، سفید رنگ بود، موهاش بلند بود، ریشای بلندی هم داشت. یه لباسی فکر میکنم همین لباس عبایی تنش بود، فکر میکنم توسی رنگ یا آبی رنگ تنش بود. بلند بود، مرتبی بود. اومد بالا سر جنازه و از سمت پا نزدیک شد به جنازه، رفت مقابل من نشست، یعنی تقریبا مقابل من بود، اما روش به جنازه بود. من دقت به چهرهش نکردم که کی هست اینا. از این سمت اومد نشست بالا سر جنازه به سمت اینوری. اون شخص به اینجوری نشست، درست اینجوری نشست که با اینجوری بود، نشست کنار جنازه، این سمت جنازه. دستت به جنازه تکون داد، دست به دست من، پشت دست من تکون داد. گفت نترس، گفت که نترس. زنگ زدن 110 اورژانس و اینا، نترس، ان شاءالله زنده میمونی. پس یک فردی بود از همین رهگذرا و رهگذرا بود. حالا چهرهشو میگم من ندیدم که کی بودم، فکر میکنم تو شهر میبینمش بعضی موقع. هر دفعه خواستم بهش نزدیک شم نتونستم پیداش کنم دیگه. آقا اونجا یه جوری شخصی که بهم اینجوری گفت بالای سر جنازه، یهو امید بهم داد. یه دفعه انگاری که من سبک شدم، بار غمام کم شد، یه دفعه امیدوار شدم، روشن شدم. همین دست جنازه تکون داد، گفت داشت صحبت میکرد، حس کردم یه دفعه حس کردم خودم زیر ماشین خوابیدم، یعنی داخل جنازه خودم خوابیدم. اجازه بفرمایید من میخوام مطمئن بشم این فردی که اومد و به شما امید داد و گفت خوب میشی، این یک فرد یا یک موجود ماورایی نبود، یک فرد مادی؟ من اونجایی که دیدم به شخص آدم عادی بود. خب ما اونجایی که شما فرمودین که افراد میگفتن این مرده و ناامیدی تزریق میکردن، شما اون گفتید که فاصله من بیشتر و بیشتر میشد، بیشتر میشد از جسم، من میخواستم رها کنم برم. دیگه حالا یک نفر اومده برعکس عمل میکنه، نشسته و امید میده، امید داد، گفت که نترس، تصادف کردی، کام این گفته با من حرف میزنه. اینجوری گفت، یه دفعه من حس کردم داخل جنازه هستم. یعنی امید رو ایشون داد، امید اینجا داد و این امید باعث شد که به بدن برگشت. تفاوت تاثیر دو نوع مکالمه، اونی که میگه مرده، اونی که میگه تو خوب میشی و برمیگرده. نفر اول داره جون رو، روح رو، فرد رو، حالا هر چی اسمشو بذاریم، قالب برزخی، نفس، روح، جان، هر چی میخوایم اسمشو بذاریم که بحث طلبگی کارشناسی پیش نیاد. فرد بیرون از بدن رو دور میکنه با سر زبان، با 4 تا کلمه، و فرد دیگری برمیگردونه به قالب با نوک زبان، با 4 تا کلمه.
گفت من حس کردم که خودم داخل جنازه خوابیدم، خودم داخل، دیگه چیزی نمی‌بینم، فقط میشنوم، دیگه دیدن هیچی من دیگه ندیدم. گرمی خونی که اومد زیر دستامو حس کردم، تو به سمت زمین بود، زمین رو حس کردم، حس می‌کردم اما درد نداشتم، من روز درد نبود. حالا دیگه از حدقه چشم دارید می‌بینید؟ نه از چشم بسته، فقط چی حس، فقط حس لامسه، فقط لامسه و شنوایی. خونی که اومد زیر دست من گرمیشو حس کردم که من خوابیدم، دیگه چیزی ندیدم که چه اتفاقی افتاده و اینا. آقا اون مشاهدات بیرون از بدنم قطع شد دیگه، تقریبا خیلی محدود شد، شنوایی عادی شد، حس لامسان برگشت، دیگه چیزی نمیدیدم. بعد آقا همون شوهرخاله خدا بیامرز من که الان فوت شده، اون با خانومش اومد و چه دیگه حالا مثلا وسیله رو جاشن جمع می‌کردن و دیگه اورژانس هم اون لحظه رسید و حالا اینا که میگم شاید از اول تصادف تا آمبولانس ما شاید نیم ساعت بیشتر نبود، اما عمری گذشت، گذشته منو مرور کرد، خوب و بد مرور کرد، چه اتفاقایی افتاده، خیلی زمان گذشت، نمیدونم چی دیگه زمان گذشته بود. آقای آمبولانس اومد اونجا، پرستاری که اومد تو آمبولانس اومد پایین، حالا اینا رو من باز ندیدم، میشنیدم اینا که اومدن داخل، یه چیزی بود، حالا که بعدا رفتم دیدم برانکارد است، من نمیدونستم برانکارد یه قفلی داره واز میشه بغل میزنن به هم اینا. آقا دیدم که یه صدایی اومد، بنده خدا گفت خواستم بهش نه دست بهش نزن، نچرخونش. آقا همون برانکارد داخل زیر ماشین، داخل یه قفلی داد زدن به همون شکل منو گذاشتن داخل برانکارد آورد عقب فیکس کردن، فکر کنم بعد چرخوندن، حالا این شاید ذهنم در رفته، میدن صدای قفل چی رو من شنیدم که قفل کردن منو کشوندن بیرون، اینا گذاشتن داخل آمبولانس. وقتی من گذاشتم داخل آمبولانس به پشت گذاشتن رو تخت، دستامو نذاشتن بالای برانکارد کامل فیکس کنن اینجوری اینا. دستام یه سمت، این سمت دست راستم آویزون بود که منو می‌خواستم بذارم داخل آمبولانس، این بازوی من گرفت به درب آمبولانس، به یه ستونی بود بغلا گرفت، دستم اومد بالا اینا، بعد خودی دستم گذاشت بالا. دیگه ما گذاشت داخل آمبولانس و این خاله منن که اونجا سر صحنه بود با همراه شوهر خاله‌ام بوده و نشست داخل آمبولانس. که از جا رفتیم به سمت بیمارستان. وقتی من آمبولانس رسید جلو بیمارستان، حس کردم، یعنی گوشام شنید که خانومم اونجا هست، یعنی زودتر از ما رسید و خانواده خانونا رسیدن بیمارستان، منتظر بودم ما بیان. یه دیدیم چه کنیم، حالا خانم ما تو بیمارستان، مادر خانم ما تو خونه، خدایا چیکار بکنیم چیکار نکنیم، و زنگ زدیم برای مادر خانم، گفتیم که علی تصادف کرده. گفت چی شد؟ گفتیم باکیش نیست. بالاخره گفتیم حالا اجوری گفتیم و با موتور رفتم بیرون. حالا من نمیدونم برای چه کاری هم رفته بودن. تقریبا یه نیم ساعتی فکر میکنم گذشت، حالا یادم نیست دقیق. تلفن زنگ زد به خونه مادر شوهر که سریع بیاد بیمارستان، علی آقا تصادف کردن و که دیگه ما سریع اومدیم و آماده شدیم و خودمون رسوندیم بیمارستان. دیگه ما رفتیم تو بیمارستان دیدیمش، خیلی حالش بد بود که ما رفتیم بالا سرش. ما بودن داخل اتاق عمل که حالا تو اتاق عمل ذهنیت ازش نداشتم به چه شکل و مسیری بود و ذهنیت ازش قبلا نداشتم. اتاق عمل من گذاشتم داخل اتاق، من فقط میخواستم خودم به خانواده القا کنم که چه اتفاقی افتاده، حلال کنم. منو فقط می‌خواستم همین رو بگم بهشون که شاید فرصتی نبود. همه اینا یادم بود که چه اتفاقی افتاده، به چه چیزی. فقط می‌خواستم انتقال بدم. موضوعاتی که دیدم فقط می‌خواستم انتقال بدم به هر شکلی است تا قبل از اینکه دوباره برگردم برام تو کما یا اتفاق دیگه بیفته. آقا ما گذاشتم تختو. نگران بودید که دوباره برید و برنگردید. دیگه برنگردم. من می‌خواستم تلالیت بگیرید. مثلا سری چیکار کنم؟ انتقال بدم موضوعات خودمو. مامان اومد بالا سرمو، من گذاشتم تختو، چیزی که من خودم حس کردم، رو تخت بودم، رو به بالا بودم، یعنی صورت من رو به بالا بود. تو چی شده؟ گفت که آقا ما اینجا دم دستگاه ندیم، ضربه محکمی خورده. چه گفت که به پرستارا گفت که بچینی آستینای لباس، شلوار اینا رو بچینین، بعدش داره ورم میکنه. زخماشو تمیز کنین، مثلا اول بدن داره ورم که لباسا همه رو بچینین. مثلا لباسا میچینن و اینا، پانسمان اینا میکردن. مامان اومد بالا سرم، چیزی که من یادم هست، هی صدام زد، علی علی علی، هی می‌خواستم جوابش بدم نمیتونستم.
هی فشار برده، انگار یکی میخ برداشته میزنه سر من، چکشی ضربه میزنه سرم که تکون شوک بهم وارد میکرد. هی صدام زد، نمیدونم آخر سر از فشاری که صدا زدن من بهم جواب داد. یکی اونجا که رفتم داخل می‌خواستم جواب مامان بدم، مامان به اصرار صدا زد، یه دفعه زبونم واز شد، به صورت آروم زبونم واز شد، جواب مامان دادم. گفتم مامان چی شده؟ گفتم چی میگی مامان؟ برای چی شده؟ گفتم که مامان چی؟ من بگم سر اصل مطلب که ما از من دین گردن مردم دارم، حلالیت بگیر از من باید دین من که گردن مردم دارم. بگم من رو ببخش، من اتفاقی افتاد اینا، از جمله این شخصی که با من تصادف کرده ازش بگذارین. حالا اگه من مردم یا زنده موندم ازش بگذارین، خیلی براش مزاحمت ایجاد نکنین. یکم خانومم گفتم، خانم ما اینا خانوم اگه من چیزی شد، یه چیزی من دارم که هیچی ندارم، یه چیزی خواستی من بدی بده به او، حلالیت بگیر ازش. من خیلی آزار کلامیش دادم، حلالیت بگیر، اگر میخواد بمونه همینجا نگهش دار، اگر میخواد بره راهش کنید بره. شاید مثلا وقتی که من فوت بشم به عنوان زن بیوه شاید نتونه تو خونه مادرش برگرده، حداقل به عنوان دخترم از خانومم خاطر همین نسبت خانوادگی یه خورده کمکش کنه. اینا میگم باید حلالیت مردم که دینا گردن مردم از هزینه کنه. گفتم اینا رو گفتم تو شما مامان گفت که تو مثل گرمه میمونی، 7 جون داری، یا تنفر ایجاد کنه. میگم نه ترس، تو هیچی نمیشه. من تیکه گرمه ازش که فرازی برام مترک ننازه من تو شهر. مامان چیزی که میگه گفت که نه ترس، تو هیچی نمیشه. گفتم امید خدا. آقا خواستم جزئیات تا بگم که شخص کی است، چی گفتم، چی نگفتم. داشتم میگفتم اما مامانم به دکتر گفت دکتر حرف نمیزنه، هیچی نمیگه. فهمیدم که دوباره رفتم تو کما، مثلا نمیتونم حرکتی بکنم، روحم داره حرف میزنه، جسمم حرف نمیزنه، صدای تولید نمیشه. آقا نه دکتر گفت که پس سری بریز داخل آمبولانس. حالا اونجا صحبت می‌کردید؟ ها صحبت می‌کردن اما گفتن چیزی نمیگه، دوباره بیرون از بدن است. این چیزی نمیگه. یادم که اصلا نمیتونست، خیلی دوست داشت حرف بزنه، تلاش میکرد حرف بزنه ولی اصلا هیچی نمیتونست بگه. فقط لباش تکون میخورد ولی اصلا حرف نمیزد، یعنی هیچ صدایی من ازش نمیشنیدم. هرچی هم بهش میگفتم خوبی مثلا چطوری، اصلا میفهمیدم که مثلا بهوش هست یا مثلا صدای منو میشنوه ولی نمیتونست اصلا جواب بده بهم. گفتن که باید سریع فقط اعزام بشه یزد، یعنی اصلا ما هیچ کاری اینجا از دست ما بر نمیاد، نمیدونیم اصلا چقدر مثلا چه اتفاقی براش افتاده، باید حتما سریع بره یزد. دیگه سریع آمبولانس گرفتن و فرستادنش یزد. دیگه سبک شدم، گفتن که حالا قراره بمیریم، گفتم دیگه حرفم زده بودن دیگه سبک شده بودم، یعنی مثلا نمیخواستم که باید حتما یه کاری انجام بدم، حلالیت بگم، سبک بودم دیگه، تقریبا فکر می‌کنم راحت بودم که منو گذاشت تا داخل آمبولانس. دیگه هیچی نفهمیدم، اما مطمئنم که حس گرمی که فرود به آمبولانس بود، خانمم بغل دستم نشسته بود. دیگه نفهمیدم چی شد تا مرکز استان که رفتیم، بیمارستان فرخی یزد فکر میکنم، حالا شده اسمش شهید رهنمون، که من خودم باشون رفتم یزد. وقتی که رسیدیم بیمارستان یزد، اونجا باز خیلی تلاش میکرد حرف بزنه، یه چیزی بگه ولی اصلا نمیتونست. خیلی میفهمیدم بدنش خیلی میلرزید، به شدت داشت میلرزید. همون داخل بیمارستان رو من گذاشتم داخل دستگاه، همون داخل سیتی اسکن بود که از سر و بدن اینا عکس میگیرن. یه لحظه اونجا دوباره حس لامسم برگشت، حس کردم اونجا سرده داخل اتاق. دستگاه من رو گذاشتم رو تخت، همچنان با خودم درگیر بودم که حالا چی میشه، برمیگردم بر نمیگردم، چه اتفاقی میفته، همینجوری با خودم درگیر بودم، ذهنم درگیر بود. من گذاشتم تخت، خانم اومد، اون موضوعی که من می‌دونستم که من دیده بودم از دست من ناراضی هست، خانم به زبون آورد، گفت که خدای من ازش گذشتم، ببخشید من ازش گذشتم، ببخش خدای من اینقدر راضی نبودم که اینجوری اتفاقی براش بوده. فهمیدم که خانم راستی از من ناراضی بوده.
اون زمانی که ما تو آمبولانس نشسته بودیم که داشتیم از بیمارستان مهریز انتقالشون میدادن بیمارستان یزد، من خیلی دیگه ناراحت شدم، واقعا گفتم که خدایا خودت ببخشش، منم بخشیدمش، من اصلا راضی نیستم که همچین اتفاقی براش بیفته و اینقدر اذیت بشه، خدایا خودت کمکش کن و کمک کن حالش خوب بشه. من می‌خواستم جوابش بدم که بگم آقا من شوخی کردم اینا، چون من با خانم صحبت نکردم، گفتم شوخی کردم آقا، من چیزی گفتم دیگه، منو ببخش من اینا. آقا خیلی فشار داد بخوام جوابشو بدم، آقا فشار داد جوابش نداد، یه دفعه زبونم باز شد، به خانم گفتم که خانم اینجوری که فکر کنید نیست، منو ببخش شوخی کردم فلان اینا. اینجوری که گفتم خانم به دکتر، آقای دکتر حرف میزنه، دکتر من بالا سر گفت ادامه بده به خانم، ادامه بده که مثلا ادامه صحبتاشون. خانم گفت چی بهش بگم؟ دکتر اومد بالا سرم گفت چه اتفاقی افتاده، چی شده، اسم چی هست فلان اینا. حالا هوشم به جای خود بود اما فقط نمی‌تونم جواب مثلا درست بدم. گفتم نمیدونم، اینا که من از خودرو رد شدم، چیزی که من یادم میاد گفتم خودرو رد شدم، نمیدونم چه اتفاقی افتاده، میگن تصادف کردم اینا. دکتر گفت که نه حالا تصادف کردی، حالا ان شاءالله خوب میشی فلان اینا. من الان که یادم میاد اصلا تو بیمارستان چشماشون بسته بود، باز نبود، یعنی کلا بدن میلرزید، چشماشون هم بسته بود، فقط لباشون رو تکون میدادن که ما اصلا متوجه نمیشدیم، یعنی هیچ صدایی ازشون بیرون نمیومد که ما بشنویم، فقط لباشون تکون میخورد. دکتر بهم گفت که میتونی چشماتو باز کنی؟ گفتم نه نمیتونم. گفت تلاش کن تا فشار بیاد چشماتو باز کنی، تو میتونی چشماتو باز کنی. همین حس تونستم به من تلقین کردن، آروم آروم فشار دادم چشما باز کنم، یه دفعه یه نور سفید خورد به چشمام که هیچی ندیدم، کور رنگی گرفتم، یعنی مثلا چشام باز کردم اما نور نمیشه، نور تشخیص نمیدم، سفید همه چی. چند لحظه شد نور عادی شد، یه نفس عمیقی کشیدم، هوای سرد رفت تو ریام، دیدم که آقا درد داره از سر دستام، سر انگشتای پام داره میاد داخل، کم کم هی داره پیش میاد. گله‌مندی نداشتم از درد بود، خیلی شدید گله‌مندی داشتم، اما این شیرینی که زنده بودم خیلی اثرش بیشتر بود که آقا من از این ساله و از این اتفاق و چیزایی که گذشتم زنده در رفتم تا الان، فرصت جبران هست. دکتر گفت حالت خوب است؟ گفتم بدنم درد میکنه، دردش دیدم، گفت که همین که زنده مونی خوش خیلی است. آقا گفته برو داخل اتاق بخش، ما بودن داخل بخش، باید تحت مراقبت باشه 72 ساعت، 3 روز 4 روز تحت مراقبت باشه. تا داخل که 2 روز موندم دیدم که تقریبا بدنم درد میکنه اما میفهمم میتونم راه بیفتم، پام زیر میشکست، نمیتونم درست پا بگیرم. گفت آقای دکتر من خونه. گفت نه تو باش اینجا، هنوز باش اینجا، تو شاید اتفاق افتاد. گفتم من اگه قرار بمیرم تا الان مرده بودم، من خیلی کار عقب افتاده دادم. گفت نه چی باید بمونی و فلان. گفت آقا من رضا بده برو. آقا پاشو رفتم خونه و مستقیم رفتم در مغازه شخصی که گفتم که میوه ازش برداشت دادم. گفتم آقا ببخشید شرمنده، من چند سال پیشا 5-6 سال پیشا شاید بیشتر هم باشه موقع همراه دوستام داریم میوه از مغازه برداشت و فلان، از ما راضی باشه، هزینه‌اش هر چی میشه بهت میدم فلان. خب بابا ول کن، اینقدر ملت میدوزن میرن، یارو عین خیالشون نیست. حالا تو یه مثلا یه میوه برداشتی میگی من فلان اینا، گفتم چند میشه؟ من پول آوردم برات. نه گفت نمیخوام، من راضی هستم. گفتم 100% راضی هستی؟ گفت 100% راضی هستم، از شیر ماده حلال‌تر. رفتم مغازه یارو که لوازم برقی از گرفتم، بهش گفتم من که یادم نیست، حالا یا هرچی دوست داشتی بدونم. گفت آقا من نمیدونم الان مبلغ چند چیزی نه، چون گذشته بود 5 سال گذشته بود، من فکر کنم 1000 یا 2000 بهش دادم، یادم نمیاد نه چقدر بهش دادم، مبلغی بهش دادم. رفتم اون بابت خانومم که اونجا گفتن که ناراضی بوده، خانم شوخی کردم چون از من راضی باشه و فلان اینا، خیلی دست ناراضی بودم. هر دومون سنمون واقعا کم بود که با هم ازدواج کردیم، ولی خب حالا شاید بعضی کوتاهی‌ها از طرف خود منم بود، ولی خب ایشون هم گفتن که من اونجا خیلی فهمیدم که خیلی اذیتت کردم، به خاطر همین میخوام ازت که ببخشی منو. دیگه حالا از اون وقت هم سعی کردم که ظلم نکنم به کسی. حالا تو جامعه که ما هستیم بعضی مواقع هست که اتفاقا میتونم نمیدونه که ظلمی در حق فلانی واقع شده، نمیدونه که این کاری که کرده، این وسیله که جابجا کرده باعث نارضایتی شخصی شده.
اما دیگه حالا اتفاق میفته دیگه. مردم باید حداقل نه پشت سرش بگن که گناه خودش نسنگین کنن، برن به شخص بگن آقا این تو اتفاق افتاده، آقا اینجوری شده، شما با این حرکتی آسیب زدی. همه رو نمیتونی راضی کنی، چه آدم خوب باشه آدم بدش نمیتونی همه رو راضی کنی. واقعا نسبی راضی باش ازت، نسب بالا ازت راضی باش از عملکرد خودت. بله. آقای برزگر عزیز، برای پیشگیری از آسیب‌هایی که ممکنه بعضی از بینندگان به بعضی از تجربه‌گران بزنن، بنا داریم که یه گفتگویی با هم دیگه انجام بدیم در مورد اینکه آیا شما بعد از این تجربه توانمندی‌های خاصی پیدا کردین؟ بله خیر. آیا شما فکر می‌خونید؟ آیا شما از دیوارا رد میشین؟ آیا پرواز میکنید؟ آیا با نگاهتون اشیاء رو جابجا میکنید؟ آیا شفا میدید؟ انرژی درمانی میکنید؟ پیش بینی دارید که بخواید بعد از برنامه مدعیش بشین؟ وقتی کسی تجربه کرد هست، مثال شخصی خودش رو میبینه، نه مثال شخصی یکی دیگه و حکومت و دولتی و اشخاصی دیگه. بسیار خوب. و انرژی درمانی نمیکنید؟ شفا نمیدید؟ پاچه سبز نبندیم بهتون دخیلی چیزی؟ این انرژی درمان همون دکترن که کسی ها خوب میکنه، ما میگه نمیگه شفا. خیلی خوب میکنه، همون رفته تحصیل کرده، درس خونده. اگه ما این کار بده فکر بال خودمون میکردیم تا یک دیگه. خوب. چشم و ابرو اشوه کرشون بیای برای کسی برو اون چیزی که من میدونم و خودت میدونی و برو برش رسیدگی بکن. از این فیلم و قیافه هایی که دیگه نداره دیگه. این تو چیزای شاید یک کسی یه چیزی میدونه سه داره میگه. بگه کسی نمیتونه غیب گویی کنه. شما راجع به خودتون شما میدونید. من غیب گویی نمیتونم بکنم. خیلی خوب. هیچ که نمیتونم. خدا همیشه یه پرده‌ای قرار داده که انسان نتونه اسرار یه مؤمن یا ببینه، یا مؤمن یا یه شخص عادی انسان یا ببینه. بسیار خوب. تجربه آموزنده‌ای بود. قدردانم که میزبان شدید، ما رو پذیرفتید و ما مهمان شما بودیم به تجربه ارزشمندی که داشتید. خدا رو شکر که برگشتید و سر قرار حاضر شدید با هم قرار بذاریم، طوری زندگانی کنیم که بتونیم سر بهترین قرارها در بهترین نقاط عالم هستی دوباره دیدار کنیم. شما هم تلاش بفرمایید با ما سر این قرار زیبا حاضر بشید. یک قصه بیش نیست، غم عشق وین عجب که از هر زبان که میشنوم نامکرر است. و در پایان سلام و نور مهربانی خداوند بر شما تابنده تر از همیشه. ملکا ذکر تو گویم که تو پاکی و خدایی، نروم جز به همان ره که تو امراه نمایی. همه درگاه تو جویم، همه از فضل تو پویم، همه توحید تو گویم که به توحید سزایی. نتوان وصف تو گفتن که تو در فهم نگنجی، نتوان شبه تو گفتن که تو در وهم نیایی. نبودین خلق تو بودی، نبود خلق تو باشی، نه به جنبی نه به گردی، نه به کاهی نه فضایی. همه عزی و جلالی، همه علمی و یقینی، همه